سلام دوستان، امروز میخوایم 5 تا ساختمون با معماری عجیب تو ایران رو بهتون معرفی کنیم. با ما همراه باشید. ساختمون شماره 1 یه ساختمون شبیه کشتی تایتانیک در شهر کرج. اسم اصلی این ساختمون تجاری اداری کشتی سهند هستش. این ساختمون زیبا در خیابان شهید مطهری کرج قرار گرفته. علاوه بر دفاتر اداری تجاری که داخل این ساختمون هستش، یه دفتر ازدواج هم توی ساختمون وجود داره که میتونه برای عروس دامادها جذابیت داشته باشه. ساختمون شماره 2 درمانگاه مرکزی شبانه‌روزی مهرشهر کرج. ویژگی بارز این ساختمون مجسمه‌های عظیمی است که در نمای این ساختمون ساخته شده. این مجسمه‌ها در واقع تندیس مشاهد طب ایران هستند. پروفسور یحیی عدل، پدر جراحی نوین ایران و علم بیهوشی، دکتر محمد غریب، بنیانگذار دانش نوین پزشکی کودک و ابن سینا. علاوه بر این 3 مجسمه بزرگ، نمای پایین ساختمون هم به معرفی مشاهیر برجسته طب پزشکی ایرانی و خارجی پرداخته شده. شماره 3 قلعه در روستای اغشت. این قلعه که در 76 کیلومتری تهران قرار گرفته، جایی بین هشتگرد و کرج هستش. این قلعه یک ویلای شخصی هستش با مالکیت آقای اسدی لاری. ساختش حدوداً 10 سال طول کشیده و ویژگیش هم این هستش که شبیه قلعه های قرون وسطایی ساخته شده. این قلعه 5 طبقه الان تبدیل شده به مکانی برای عکاسی توریست‌ها و گردشگران. ساختمون شماره 4 رستوران ارگ البرز. ویژگی بارز این رستوران معماری اون هستش که شبیه قلعه های قدیمی هستش. تندیس‌های سربازای هخامنشی هم در نماهای داخلی و هم در نماهای بیرونی این قلعه یا رستوران به کار گرفته شده. بیایید با هم بریم داخل این رستوران رو هم ببینیم.
ساختمان شماره 5 خانه وارونه در چیتگر. این ساختمان در دسته تم پارک های موضوعی قرار گرفته و سوژه اصلیش هم خطای دیده. خانه وارونه تهران اولین مجموعه خاص با محوریت اتاقهای وارونه است. از معماری این خانه آبی رنگ میشه به ایده های درون اون پی برد. پنجره ها، درها، گلدون ها همگی وارونه هستند. در این مجموعه شگفت انگیز همه چیز خلاف جاذبه حرکت میکنه. دوستان لطفاً با لایک و سابسکرایب از ما حمایت کنید.